حیات شاهسر علامه باباجان غفورов تاجیکان. تاریخ قدیمترین، قدیم، عصر میانه و دوره نو. گفتار 25. اثری تاجیکان شعله‌ای بود که به صحیفه‌های تاریک و فراموش گشته تاریخ ملت تاجیک روشنی انداخته پدیده‌های خودشناسی و افتخار ملی را تکمیل داد. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امام علی رحمان. آسیای میانه در دوره کوشانیان. معلوم که سنه ابتدای عهد کودژول کدفیز از روی عقیده بهندرکار گرفته شده است. سال 160 باشد مطلقا شرطی است و به انتخاب آن شاید درازی عمر این شاه تأثیر رسانده باشد که در مأخذهای خطی قید گردیده است. یگانه اساسی که موافق آن مدت عهد ویم کدفیز معین کرده شد در نوشتجات سال 184-187 ذکر گردیدن وی می باشد. سبب سال 160 بودن ابتدای عهد وی سال مطلق و شرطی پایان عهد پیشگذشته وی کودژول کدفیز است. پایان عهد ویم کدفیز برای همین سال 200 شده است که از سال 200 یا 201 یعنی سال 278 میلادی عهد کنیشکای یک سر می شود. اساس این سنه فقط فرضیه بهندرکار درباره موافقت همه این سنه ها می باشد. بعد علاوه نمودن صدی های ذکر نشده. به همین طریق سخیمه زیمل تجدید کرده بهندرکار خیلی به منطق و به مورد نماید هم نقص اساسی آن یعنی به اثبات نرسیدن موافقت سنه ها صرف نظر به دلیل های پلیگرافی دانی برطرف نشده است. ادعای سال 78 ایره سکایی بودن آغاز خرونولوژی کوشانیان هم بحثناک می باشد. زیمل به طرفداری فرضیه بهندرکار باز چند دلیل های مهمی علاوه آورد و در بعضی اشخاص و جزئیات تنگه های کوشانی تمثال تنگه های ریمی را دیده است. مثلا وی در تنگه های کوشانی خویش کرد تمثال تنگه های دوره های چاریک دویومی عصر 3 و دهه اول عصر 4 ریمی را می بیند. از بس که این خصوصیت سکه کوشانیان فقط بعدی در سکه ریمی ها قبول شدن می توانست معمول گردد، به این سبب تنگه های کوشانی خویش که باید به نیمه اول عصر 4 یا خود به دوره های ثانی تر منصوب باشد. زیمل انا همین جهت را دلیل درستی عقیده می شمارد که آغاز ایره نامعلوم سال 78 می باشد و در این صورت خویش که باید سالهای 306 338 ایره نو حکمرانی کند. دیگر دلیل نومیزماتیکی به آن زیمل تکیه می کند تاریخ سکه کوشان و ساسانیان و سنه زوال امپریای کوشانیان سالهای 70-80 عصر 4 می باشد که لوکانین پیشنهاد کرده است. این تنگه ها مثل تنگه های وسودی و اند. از این رو پس از وی برآمده. در این بابت اینچنین مأخذهای ایرانی، خطایی و هندی مورد استفاده و تفسیر قرار گرفتند. فرضیه بهندرکار زیمل با این همه دقت جلب کنندگی خود تنها فرضیه است و بس. خودی همان یک متریال های نومیزماتی از طرف دیابل چنان توضیح یافتند که سخیمه خرونولوژی او را به اثبات می رسانند. حالان که سنه های آن از سخیمه در بالا ذکر کرده ما قریب نیم عصر کلانترند. گرچند تاریخ دولت کوشان در سرزمینی بیکنار جریان یافته
با تاریخ خانهای خیتای، ساسانیان ایران و دولت‌های هندوستان رابطه زیج داشته باشد هم در سنه واقعه های آنها یگان موافقت بحث ناپذیر به نظر نمی رسد. یک مثال می آوریم. موافقی سرچشمه خیتای 5 ینوری سال 230 به خیتای هیئت سفارت شاه یوجی ها آمده است. هنوز شبان اعتراف کرده بود که احتمال این تلفظ خیتایی نامی وسودیو باشد، ولی از امکان بیرون می شمرد که این همان پادشاه کوشان وسودیو می باشد که پس از کنیشکا و خوبیشکا حکمرانی کرده است. به فکر کارل گرین به خیتایی این نام باید ریدیو تلفظ کرده شود. عادتاً حرف اولی ری خیتایی که در نامهای خارجی می آید صدای ری یا بی را افاده می کند. در این مورد باشد برای افاده حرفی ری استفاده شده است. پلا علاج کار را در همین می دید که به متن تغییرات در آوردن در کارو بیدی یو خواندن لازم. وی هم اعتراف می کرد که این نام با وسودیو علاقمند است، ولی در این عقیده‌اش استوار نبود و در این شک نیست. پولی بلینگ چنین تغییرات را امکان ناپذیر می دانست و به چنین عقیده میل داشت که این آدم به هر حال همان وسودیو است، گرچنده در این ادعای خود اصرار نمی ورزد و مسئله می گذارد که این آدم محض کدام وسودیو باشد، زیرا از احتمال دور نیست که این نام در بین اولاد شاهان کوشان سیر استعمال بود و ممکن چندین کس چنین نام داشتند. برای حل این مسئله بی نهایت مرکب، محققان غیر از متریال های نام برده دیگر مدرکه و معلومات، بازیافت های یک جایه تنگه های کوشان و ریمی و خزینه ها و از طبقات ارخئولوژی معلومات سکه محلی هندی و شرق ترکستانی، متریال های ارخئولوژی، آثارهایی که در آنها تنگه یا کتیبه کوشانی یافت شده اند، اثرهای صنعت، شهادت نامکمل مأخذهای هندی و تیبیتی و غیر را نیز مورد استفاده قرار دادند. ولی همه اینها هم امکان نمی‌دهند که یک خلاصه عمیق برآورده شود. سالهای 1913 و 1960 در لندن در مسئله معین نمودن سنه عهد کنیشکا سیمپوزیوم گذرانده شد. این مسئله در کنفرانسی بین الخلقی راجع به تاریخ، ارخئولوژیا و مدنیت آسیای مرکزی در دوره کوشانیان دوشنبه 1968 خیلی مفصل و عمیق محاکمه کرده شد و باز محققان به یک قرار قطعی آمده نتوانستند. به فکر ما مقدار متریال های موجوده الحال امکان نمی دهد که مسئله درستی یا نادرستی این یا آن سخیمه حتی به طور پیشکی حل کرده شود. برای هر یک سخیمه دلیل و برهان قاطع یافتن ممکن که موافق آن ابتدای عهد کنیشکا به هر یک سال دوره از نیمه دوم عصر 3 ایره نو راست آمدنش ممکن است. بنابراین شهادت بسیار کتیبه های هندی، مأخذهای خیتایی و غربی را که راجع به این یا آن واقعه دولت کوشان است، مورخان حاضر زمان به عهد این یا آن شاه ملحق نموده، به قول خیلی مناسب عالم هند پوری آنها را در جزیره های متحرک خرونولوژی کوشانیان بسته ماندنی می شوند. اثر خودی پوری که مجموعی خیلی مفیدی متریال ها می باشد، در عین حال روشن نشان می دهد که برای حل بسیار مسئله های تاریخی کوشان در دست علم الحال معیارهای ابجکتیوی نیستند. ضبط سرزمین ها
حاکم گویشوان کیوتزیوکیو که در مأخذهای خیتای ذکر شده است، همان کودزول کدفیز می باشد که در تنگه های کوشانیان نامش به نظر می رسد. دو قسم اولی نام خیتایی کودزول و قسم آخرش کدفیز را افاده می کند. اینک ما می دانیم که وی با انسی یعنی پارت جنگیده بود. سپس روایت می شود که این حاکم گافو یا کافو یعنی کابل را تسخیر کرده است. ولی درباره این ملک ما همین را می دانیم که آن پیش تابعی انسی بوده است و یوجی ها کوشانیان فقط اول انسی را شکست دادند و بعد گافو را اشغال کردند. در این اساس به خلاصه آمدن ممکن که کوشانیان در این دوره موجودیت خود با خودی پارت نی بلکه با حاکمان نامستقل پارت شرقی زد و خورد کرده آنها را تارومار نمودند. بعد به پودو ضربه زده شد که در قدیم بیاک دک تلفظ کرده می شد و به قول مارکوارت احتمال اتنانیمی پکتیا می باشد. مسئله گیبین خیلی مرکب است. در بابت مقرر کردن جای آن ما هم فکری عالم ایتالیا پیتیچ می باشیم که وی گیبین را در قسم شمال و غربی هندوستان در ناحیه های قندهار و پنجاب غربی جای داده است. به همین طریق الکی در عهد کودژول کدفیز که آن را غالباً کدفیزی یک می نامند، خاک دولت کوشان خیلی وسیع شد. مساحت دولت از حدود باختر بیرون رفته بسیار دیگر ناحیه ها و خلق ها را در بر گرفت. درباره عهد کدفیز یک بعضی معلومات ها را از تنگه ها گرفتن ممکن. یک سلسله تنگه ها به دست آمدند که در روی آنها رسمی یکی از آخرین حاکمان یونان و باختر گرمی و نام آن ثبت شده است. در پشت تنگه هیکل گیراکل تصویر شده چنین خط هست: کودژول کدفیز یبغوی کوشان قوی ایمان. به عقیده بعضی محققان مثلا سرکار سیمانیت مسون تنگه های مذکور این ایکاسی افزایی می باشد که در عین به کوهستان افغانستان مرکزی حرکت کردن کدفیز یک به وجود آمده بود و کدفیز یک در این دوره مجبور بود که موقتاً سربر بودن پادشاهچه یونان و باختر گرمی را اعتراف نماید و به همین سبب در تنگه هایی که هر دوی آنها سکه زدند در رویش رسمی گرمی هست. ولی دیگر عقیده هم هست که این سکه یک جایه گرمی و کدفیز یک نی بلکه سکه خودی کدفیز یک است که تقلیداً به تنگه های قدیمه برآورده است و فقط نام خود را علاوه نموده است. به فکر ترن سبب همین که کدام از نیاگان کدفیز یک داماد یا پاچای گرمی بوده است و این تنگه های یک جایه وراثت تراشی کدفیز یک را افاده می کردند. ولی این قرابت گرمی و کدفیز یک اثبات نشده است. دیگر عالمان ربسان بخافر نرایان نیز به این تخمین زید نه بلکه آنها نکته های به حقیقت نزدیکتری این تخمین را طرفداری می کنند. یعنی کدفیز یک محض برای همین در سکه گرمی نام خود را علاوه نموده آن را دوام داد که این تنگه ها در محل ها از همه معمول تر بودند. خلاصه برای معین کردن شرایط سکه این تنگه ها الحال امکان نیست. تدقیق دیگر تنگه ها که آن را خودی کدفیز یک برآورده است نشان می دهد که عنوان وی از یبغو سرور سر کرده تا پادشاه اعظم و حتی تا شاهنشاه تدریجاً دیگر شده است. از افتکار وسیع شدن مساحت دولت و پرزور شدن حاکمیت باعث زور شدن غرور کدفیز یک گردیدند
در حقیقت هم در مدت نهایت طولانی حکمرانی خود وی از یک حاکمچه ولایت خردکک به شاهنشاهی مبدل شد که به وی مملکت‌ها و خلق‌های بسیار اطاعت می‌کردند. غیر از مأخذهای خطی، بسیار تنگه‌هایی که در شمال و غرب هندوستان یافت شدند شهادت می‌دهند که یک قسم این ناحیه را کدفیز یک به ملک خود همراه کرده بود. فقط در دیمنه تکسیل سیرکه 2500 تنگه یافت شد. در آسیای میانه باشد این گونه تنگه ها کم وامی خورند. در تاجیکستان این خیل تنگه ها در شهر نو، دوشنبه، قبادیان، خاروخ و در دیگر جایها یافت شدند. تنگه های کدفیز یک فقط از میس بودند. به فکر زیمل قدیمترین این تنگه ها همان تنگه هایی می باشند که تقلیداً به تنگه های گرمی برآورده شدند. در بین تنگه های کدفیز یک تنگه هایی هستند که به تنگه های قدیم امپراتوری ریم شباهت دارند. باز یک گروه تنگه ها هستند که در آنها نام پادشاه نیست و فقط عنوانی وی شاهنشاه نجات بخش اعظم ساتر میکس ثبت گردیده است. این تنگه ها هم در آسیای میانه خیلی کم یافت شدند. آنها در گوشه های گوناگونی تاجیکستان به نظر می رسند. در اساس یک چند معلومات ها بعضی آریمان، مسان، پوگاچنکو و نرایان تخمین می کنند که این تنگه های بی نام را کدفیزی یک برآورده است. این فرضیه خیلی جالب دقت باشد هم بسیار معماهای پیش در پیچ نومیزماتی دارد. سیمانیت تخمین می کند که پادشاه این تنگه ها را سکه زده برابری کدفیزی دو حکم می راند و به کدفیزی دو آن پادشاه را دور کرد. بارها چنین عقیده هم اظهار گردید که تنگه های این پادشاهی بینام را یک چند پادشاه برآوردند که تقریبا در یک وقت حکمرانی می کردند. به فکر زیمل قدیمترین این سلسله تنگه ها به دوره کدفیزی یک منصوب بوده. تنگه های دوره های ثانی تر اندکی پیش از تنگه های کدفیزی دو یا برابری آنها برآورده شده. نهایت چنین عقیده هم هست که ساتر میگس به دایره حاکمان عالی دولت کوشان تعلق نداشت، بلکه از آنها مرتبهش پستر بود. سالنامه خیتای پس از کیاتزیوکیو یعنی کدفیزی یک پسری وی ینگاچژن را ذکر کرده است. از روی مدرکه تنگه ها این آدم ویما کدفیز است که عنوانی بالاخانه‌داری داشت: شاهنشاه، پادشاهی عالم، نجات بخش. از روی خط و مدرکه تنگه ها و معلومات سالنامه بسیار ناحیه های شمال هندوستان را ضبط کردن این پادشاه به حقیقت خلاف نیست. در مدخوره هیکلی سنگینی یافت شد و عادتاً تخمین می کنند که کتیبه این هیکل نامی ویما کدفیز را افاده می کند. در لدک باشد در محل کلاتسی کتیبه با ذکر نامی وی و سنه سال 187 ایره‌اش نامعلوم یافت شده است. به فکر بعضی عالمان کدفیزی دو تمام شمال هندوستان از جمله کشمیر را هم ضبط کرده بوده است. در آمدیگه کشمیر را ضبط کردن کدفیزی دو باعث شبهه می باشد. اصلاحات پولی کدفیزی دو. کدفیزی دو در سیاست پول اصلاحات به عمل آورده تنگه های طلا را به معاملات انداخت. عادتاً چنین عقیده معمول بود که وزن تنگه های طلایی کدفیزی دو در اساس معیار وزن تنگه های ریمی دیناریوس اوریوس مقرر شده بود، ولی گفتن لازم که در بین تنگه های کدفیزی دو
دینارهای دوچنده، دینارهای مقرری، نیم دیناری ها و 4 دیناری ها هم بودند. وزن 1 دینار قریب 8 گرم. از آخر عصر 19 مسئله محاکمه می شد که این معیاری وزن به معیاری وزن تنگه های طلایی ریمی که اوگوست سکه می زد و وزن آنها هم 8 گرم بود چقدر رابطه دارد. در صحیفه های ادبیات خارجی و روسی در این اساس بارها دعوا می شد که وزن تنگه های طلایی خود را کدفیزی 2 از وزن تنگه های اوگوست گرفته است و زیاده از این تنگه های طلایی کدفیزی 2 در زمانی برآمدند که به دوره عهد اوگوست خیلی نزدیک می باشد. ولی همینش معلوم است که اوگوست سال 14 پیش از میلاد مرده است و تنگه های از همه سیروزن تری وی خیلی پیشتر از سالهای 19 پیش از میلاد سکه زده می شدند. بعد از سر اوگوست وزن تنگه های طلایی ریمی تدریجاً کم شده. پس از اصلاحات سال 64 میلادی 7.3 گرم مقرر کرده شد. لاخویزین دلیف در این اساس به خلاصه آمد که کدفیزی 2 تنگه های خود را پیش از این اصلاحات یعنی پیش از سال 64 میلادی سکه می زده است. ولی به قریبی مکداویل نشان داد که این مسئله سهل ممتنع است. اولا در ریم تنگه های سیروزن طلایی بعد سر اوگوست هم سکه زده می شدند و این کار تا خود سال 97 میلادی دوام کرد. ثانیاً تنگه های طلایی وزنشان قریب 8 گرمی در عهد اوگوست فقط از سال 19 تا سال 12 میلادی برآورده می شدند و ضمناً بعدتر آنها از معاملات برآمدند و دیگر در خزینه های منسوب نیمه یکم عصر 1 میلادی دچار نمی شوند. در آن وقت در ریم فقط تنگه های رایج بودند که وزن آنها از وزن تنگه های کدفیزی 2 کم بود. علاوه بر این هر کدام سخیمه خرونولوژی را کار فرماییم هم مطلقا امکان ندارد که عهد کدفیزی 2 به آخر عصر 1 پیش از میلاد برده شود. نه فقط ملاحظه مذکوری مکداویل بلکه چنین خلاصه وی هم جالب دقت است که نویگری های کدفیزی 2 در این ساحه عیناً نسخه برداری قانون و قاعده های ریم نبود و بوده هم نمی توانست. هم در ریم و هم در کوشان این تنگه های طلایی ثروتی اندک نبود. ذاتاً این تنگه ها به سبب گوناگونی وزن خود به جای همدیگر راه نمی رفتند. ولی تاجرانی که با معاملات مالی بسیار مشغول بودند این تنگه ها را در تجارت بین الخلقی کار می فرمودند، زیرا در این خیلی تجارت مسئله معاوضه دشوار نیست. به عقیده این محقق تنگه های طلایی ریم و کوشان نه آنگونه تنگه هایی بودند که در یک و حتی در کشورهای همجوار پهلو به پهلو گردش کرده توانند. ولی صرف نظر از این ما به معلومات فراوانی راجع به روابط تجارتی امپریای ریم و هندوستان از جمله دولت کوشان و بازیافت‌های سرشماری تنگه های ریم در خاک هندوستان به تأثیر بحث ناپذیر اصول سکه‌زنی ریمی به طرز سکه‌زنی کوشانی چشم پوشیده نمی توانیم. ولی همه این کس را به اندیشه وادار می نماید که سبب در معاملات پولی کوشانیان رایج شدن تنگه های طلا احتیاجات تجارت بین الخلقی بود و در بابت مقرر شدن وزن تنگه های طلایی کوشانیان تأثیر معیار تنگه های ریم باشد هم، اما گفتن ممکن در این بابت نسخه برداری جای نداشت. زیمل تاکید کرده است که در یک دولت بیکران مقتدر متحد شدن ملک‌های پریشان و پراکنده
و به طفیل همین خیلی افزودن امکانیت اقتصادیات مملکت یکی از زمینه‌های اساسی اصلاحات مذکور گردیدند که در عین آن از تنگه‌های نقره دست کشیده تنگه‌های طلا را جاری نمودند. به فکر ما این دعوای زیمل بی‌شبهه درست است. معلوم که شاهان دولت کوشانیان کبیر از سکه زدن تنگه‌های نقره تماما دست کشیده بودند، می نویسد دویداویچ. ولی این مسئله تحقیقات مخصوص را تقاضا دارد. اما در این مسئله حتما دو جهت را به اعتبار گرفتن لازم. اول تمام شدن نقره در کانهای نقره و ثانی برای احتیاجات سکه خانه ها به قدر کافی جمع نشدن نقره. آسیای میانه در دوره کوشانیان. از افتکار از همه درستش همین که تأثیر هر دو عامل به نظر گرفته شود و اهمیت آن عامل ها با دوره های گوناگون تاریخی، با شرایط تغییر یابنده سیاسی، دوره های آمدن یوجه ها، دوره های وجود 5 ملک تابع، دوره های وجود داشتن 5 ملک مستقل، دولت کوشانیان کبیر، وسیع شدن حدود مملکت و اقتصادی حتما رونق یافتن استحصالات مالی که خیلی زیاد شدن مقدار پول را طلب می کرد وابسته کرده شود. بعد سقوط دولت یونان و باختر در مدت مدید اصلاحات پولی کدفیز دو یک دیگرگونی صفتی می باشد که به طفیل عموماً انکشاف یافتن و دیگرگشتن شرایط سیاسی و اقتصادی و جزءاً رونق یافتن و پیشرفتن سکه زنی و معاملات پولی به عمل آمده بود. شما گفتار 25 را از کتاب علامه باباجان غفورов تاجیکان شنیدید. عبدالرشید خوجمقولov خوند. کارگردان شیرعلی نفزلی.